मुमिनीन कराम अपने दिलों को थाम कर इस मूवी के दर्दनाक मनाजिर को देखिएगा। इस मूवी में मौला गाज़ी अब्बास की शहादत के मनाजिर दिखाए जाएंगे और शहज़ादा अली अस्कर के गले में तीर लगना भी दिखाया जाएगा। मूवी को मुकम्मल देखिएगा और तमाम मुमिनीन तक शेयर कीजिएगा। مرامشون ندیده باشه که عموی داری فرات از اینجا خیلی دور نیست دیگه الان باید رسیده الان دیگه تو آب رفته مشکشو زیر آب برده همون تو که میشناسی مادر مطمئنم که آب نخورده. عباس وقتی که آب رو برداشت پاچش کشته آب افتاد فذکر عطف الحسین به یاد لبهای خوشبوی امام حسین، شاید به یاد فریادهای العبد دختران و کودکان، شاید به یاد گریه تشناکانه علی اکبر سوار دلش نیامد که آب رو بنوشه. راهی خیلی های شاهه بذار ببینم از تو قلبه چشم همه حرم برار یه جورایی خودم شروع
بیچاره تفلک شیرخواره یه امیدی وسط تو خیمه حالا آب نمیخوای آب به خیمه نرسید فدای سر پاشو برگرد خیمه کسی گفت تو دست نداری من دارم شمال عمود آهن بالا بود احمد الحبیب به کربلا خسف الدمر وقتی گفت هر من سریم شدنی ناله از جناب شد حسین برگشت به خیمه خواهر نگم نگفتم داد نزایی فرمودم جان تا گفتی من بیارم این بچه قلب زد شده شد روی گهدار زمینم منم ببر من نبردم هنوز هنوی علی تو بساط داری من علی اصغر زد شمشیرت منم منو ببر کمکت کنم اما ترونم کیفه تلقاتشو ببین داره لب به هم میزنه آمد حسین با زیباترین فراز کتاب هدایتش یک قطره آب خواست افسوس اهل کوفه نکردند اجابتش لن تکن فی یوم عاشورا جمیعا تنظروی آی مردم کاش شما عاشورا بودی کیف است تسقیل طفلی برا بچم آب خواستن فابوا ان یرحمونی از این که به من رحم چراغ میافتاد سر سرمیز بزرگ است برای سرتون به فدای